رتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آياتي سويكم سورة مباركة بقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. واو فتحة و علم عين الرد میتیم بلام لام شد داره. باید متوجه باریکی حرف لام و عدم قطع صدا شویم، یعنی صدا باید قطع نشود. و علم چطور؟ احسنتم. بعضی ها میگن و عدم، غلط است. و علم حرف بام باریک. آدم اینی مد بدل از اصلش ادم بوده. چی بوده؟ در دروس حمزه خواندیم که عرب ها حمزه را دو همزه محقق را نطق نکردیم، یعنی یک سلسله تغییراتی را بالای حمزه وارد کردیم تا که بالایشان ثقیل واقع نشود. ادم به آدم تبدیل شد. وقتی که به آ تبدیل شد کوشش بکنیم که به اندازه مد طبیعی دو حرکت است. آ از این زیاد نشود. آدم آدم نمیگیم، چی میگیم؟ و علم آدم. چطور؟ اینطور. میم را رب میتیم به لام آدمل. این لام لام قمری است، اظهار شده است به خاطری که بعد از ال همزه آمده. و علم آدمل اس. اینجا همزه را باریک نطق میکنیم با مول لطافتی که در درس همزه خواندیم که باید شدتش به قوانینی که اجازه میده در تجوید ما باید مراعات کنیم که توسط نه آنقدر تعصف دیده شود در قرائت ما و نه آنقدر نرمی که صفات حرف از بین برود. فهمیده شد؟ اینجا دو گپ است. نه آنقدر شدیدی که ما تعصف بکنیم که یک کسی فکر میکنه که حروف را میجوه او طور هم نشوه، و نه آنقدر سهل انگاری کنیم که صفات حرف از بین برود. فهمیده شد؟ اسماء مد واجب متصل 4 حرکت کش میکنیم. چگونه 4 حرکت را ضبط بکنیم؟ امی فتحه را 4 دفعه تکرار کو. ما اسماء. فهمیده شد؟ کلها. اینجا حرف کاف پیش داره و همیشه متوجه باشیم حرفی که پیش داشته باشه حرف بعدیش اگر متوجه نشین از پیش ما چی میشه؟ پر میشه. شما 99% قاریه را میگه کل میگه، نه کلها. ایلامی که بعد از کاف واقع شده شد دام داره باریک نطق شوه بدون قطع صدا و شدش مراعات شوه. کلها. ها این مد طبیعی از دو حرکت و ها الفی که بعد از ها واقع شده است ها نشوه. کلها. چطور؟ احسنتم. ثم. اینجا ثار رب میتیم به چی؟ به میم. میم شد داره. وقتی که میم شد داشته باشه دو حرکت چی واجب میشه؟ غنه واجب میشه. ثم عرا. عین باریک را پر نشوه. عرا. حرف عین باریک را زبر داره پر. عرا با. او طرف حرف با از حروف استعلا و اطباق از او پرتر. عرا با. هم حرکت میم رب میتیم میم ساکن از بعد از چی آمده؟ عین. در اینجا چی میشه؟ اظهار شفوی. علل ملائکه. اینی لام که است علل. این لام را اتو برتان بیخی به یقین گفته میتونم که 99.99% قاریه را پر میکنه. و ابن جزیری رحمه الله در باب لامات و استعمال الحروف علل الخصوصی را ذکر کرده که متوجه از این لام باشه که پر نخوانیده. علل میخوانن. علل ملائکه. علل. چطور؟
علی الملا، اینجا الملا لام لام قمری است، اظهار شده. ملائکتی، این مد واجب متصل و کسره حمزه و تا را متوجه باشیم. علی الملائکتی فقا، این مد طبیعی پر، خاطری که بعد از قاف واقع شده و قاف حرف استعلاست. فقال ام، اصلش ان بیونی است. نون به چی تبدیل شده؟ به میم. بعد از اون میم را اخفا میکنیم به نزد با. هرگاهی که بعد از نون ساکن و تنوین با واقع شود، در اینجا چی میشود؟ اقلاب یا قلب. تغییر میتیم نون را به میم و در مصحف یک میم کوچک بالای نون گذاشته میشه. در بعض مصحفات ضبط و در بعض نگذاشتین شهرتن، میفهمن که ضرور نیست که او را بگذاریم. فقال ام، و لبها را می چسبانیم بسیار اندک. فقال ام بی او، این واو ساکن مقابل ضمه، مد طبیعی. نی، این دیگه مد طبیعی ساکن مقابلش کسره. بی اسما، بی اس، اینطوری حمزه رو نوت نکنیم. کسی را گفت که حمزه از کجا، گفت که از ناف ادا میشه، اینطور نیست. بی یعنی نرمی و لطافتی که در نطق قاری و در تلفظش باشه، اما حرف ذات از حروف شدت است. نه آنقدر شدت بکنم بگویم که بی اسما، این غلط است، و نه آنقدر سهلنگاری بکنم که بگویم که بی اسما، این هم غلط است. وسط باید مراعات شود. بی اسما ای، مد واجب متصل 4 حرکت. ها او، اینی مد جایز منفصل است. ها او لا ای، این مد واجب متصل، یعنی در کلمه هم منفصل آمده هم چی آمده؟ متصل. ها اولا ای دو دانه حمزه پای در پای آمده متحرک. اینجا هم قرآ بعضش مثل ابو عمرو اسقاط میکنه حمزه اول را. ها اولا این کنتم قالون و بعضی تسهیل میکنه و اختلافات بین قراء، اما حفظ که ما قرائتش را میخونیم تحقیق میکنه. ها اولا این، اینجا نون ساکن بعد از کاف واقع شده، اخفا میشه، اخفای باریک. کنتم، اینجا نون ساکن بعد از تا آمده، اخفا میشه و اخفای باریک. میم ساکن بعد از صاد آمده، اظهار شفوی میشه. کن این کنتم صا، مد طبیعی پر دیقین، اینی مد عارض للسکون. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ورتل القرآن ترتيلا.